با خودم فکر میکردم حالا که بعضی از کشورهای اطراف رو دیدم و یا بعضی از کشورهایی که ویزای آسونی میخوان رو رفتم و دیدم، آیا وقتش نشده که برای ویزای شینگن اقدام بکنم تا بتونم برم اروپا؟ برای رسیدن به این هدف باید درست قدم برمی داشتم و کاملا تحقیق میکردم، چون اگر که ریجکت می شدم هم هزینه زیادی رو باید انجام می دادم که از بین می رفت و هم اینکه یه ریجکتی روی پاسپورت شما میتونه تأثیر منفی داشته باشه برای دفعات بعدی که اقدام کنید. تونستم کسی رو پیدا کنم که سالها در VFS کار میکرد و اطلاعات خوبی داشت که چطور میشه شانس گرفتن ویزا رو بالا برد. اطلاعات خوبی جمع آوری کردم و تونستم ویزای شینگن رو بگیرم. با من همراه باشید تا جزئیات این اطلاعات رو بهتون بگم. من حامد حسنی هستم، یک عاشق سفر. در این ویدیو خیلی خلاصه با هم مرور می‌کنیم که ویزای شینگن چیه و مراحل گرفتنش چیه، چه مدارکی نیاز داره و چه مواردی رو در تهیه مدارک باید رعایت بکنیم. من با کمک این اطلاعات تونستم ویزای شینگن بگیرم. امیدوارم که این اطلاعات به شما هم کمک بکنه. اما اصلا شینگن چیه و محدوده شینگن کجاست؟ محدوده شینگن محدوده 27 کشور در اروپا هستند که هیچ محدودیتی از نظر جابجایی نفرات، بار و یا حتی خدمات ندارند. کشورهای اروپایی از سال 1995 شروع کردن به عضویت در این معاهده و همچنان هم در حال افزایش هستند. مثلا دو کشور بلغارستان و رومانی همین اخیراً توافق کردند که برای سفرهای دریایی و هوایی عضویت شینگن رو داشته باشند، که البته این توافق آخر از بهار سال 403 قراره که اجرایی بشه. جزئیات دیگه هم داره، مثل برخی کشورهای کوچیک که جزو شینگن نیستن ولی بازم مرز باز دارن، مثل واتیکان و موناکو، یا موارد دیگه که من دیگه اینجا بازگو نمی‌کنم. کلاً ویزاهای مختلفی برای حوزه شینگن وجود داره، مثل ویزای تحصیلی یا ورزشی یا کاری و همینطور توریستی، که ما امروز فقط داریم در مورد ویزای توریستی صحبت می‌کنیم و در مورد موارد دیگه من اطلاعاتی اینجا اعلام نمی‌کنم. هر چی که خواهم گفت در مورد ویزای توریستی هست. اما بریم سراغ این که حالا برای گرفتن ویزای شینگن باید چیکار کنیم. کلا خوبه بدونید که سفارت‌ها به صورت مستقیم با شما در ارتباط نیستن و این کار رو از طریق یه سری شرکت‌های واسطه انجام میدن. نه اینکه این شرکت‌ها خودشون ویزا رو صادر کنن، اما مدارک رو از شما میگیرن و صحت سنجی میکنن و برای سفارت ارسال میکنن. و البته این خود سفارت هست که بعد از انجام پروسه تصمیم میگیره که به شما ویزا بده یا نه. این کارگزارها رو نباید با شرکت‌های مسافرتی اشتباه بگیریم. از جمله این کارگزارها شرکت VFS گلوبال هست، همینطور ویزامتریک. اسپانیا هم کارگزار خودش رو داره. VFS گلوبال تقریبا میتونم بگم بیشترین کشور رو تحت پوشش خودش داره. در زمان ضبط این ویدیو 17 کشور از طریق VFS گلوبال دارن کار ویزاشون رو انجام میدن. از جمله این 17 تا کشور میتونم بگم فرانسه، نروژ، فنلاند، پرتغال، یونان و کشورهای دیگه. شرکت دوم که ویزامتریک باشه هم به کشورهای پرمخاطبی مثل آلمان و ایتالیا خدمات میده. الان که بهمن 1402 هستیم، همین چند روز پیش اعلام شد که قرار هست به زودی ویزامتریک خدماتش رو برای کشور ایتالیا قطع کنه. به خاطر همین هر موقع که برای ویزا میخواین اقدام کنین حتما بررسی کنید، ببینید که اون کشوری که شما میخواید برای ویزا اقدام بکنید با کدوم کارگزار کار میکنه. فارغ از این که برای کدوم کشور شنگن و از طریق کدوم کارگزار بخواید شما اقدام بکنید، مراحل اصلی یکیه و تفاوتی نمیکنه و مواردی که من در ادامه خواهم گفت برای تمام این کارگزارها مشابه و فرقی نمیکنه. اگه بخوام به طور خلاصه بگم 3 مرحله اصلی داریم. مرحله اول باید وقت بگیریم، در مرحله دوم باید مدارک رو آماده بکنیم و در مرحله سوم در محل شرکت کارگزار حضور پیدا بکنیم. برای گرفتن وقت راه اصلیش اینه که به وبسایت اون کارگزار مثل VFS مراجعه بکنید، تو گوگل سرچ کنید
VFS وبسایتش میاد، وبسایت فارسی داره، مراحل کاملا توضیح داده شده به فارسی، من نمیخوام جزئیاتش اینجا بگم، اما شما در حقیقت باید فقط در وبسایت ثبت نام بکنید و بعد از اینکه نوع ویزاتون رو که در این مورد ما توریستی است انتخاب کردید، شما منتقل میشید به جایی که وقت‌های خالی رو به شما نشون میده. و از این طریق میتونید وقتتون رو رزرو بکنید. یه هزینه داره که باید پرداخت بکنید. این هزینه در حال حاضر که من با شما صحبت میکنم 1,000,000 تومان هستش. این هزینه به صورت موقت هستش، یعنی بعد از اینکه شما رفتین و کاراتون رو انجام دادین این 1,000,000 تومان به شما برگردونده میشه و هزینه‌های اصلی کار به صورت یورویی از شما دریافت خواهد شد که بعداً بهش میرسیم. فقط اگر که در وقت موعد مقررتون نرید و حضور پیدا نکنید، اون موقع 1,000,000 تومان دیگه به شما بر نمیگرده. مشکلی که احتمالاً ممکنه باش بر بخورید اینه که میرید وارد سایت میشین، ثبت نام میکنید و ببینید که وقت خالی وجود نداره. معمولاً کارگزارها با هماهنگی سفارت‌ها وقت‌ها رو باز میکنن. حالا دو حالت داره، یا اون سفارت اجازه نداده که کارگزار وقتی باز کنه برای ویزای مثلا توریستی، یا اینکه وقت‌ها پر شده و شما در اون لحظه که دارین چک میکنید وقتی رو نمیبینید. بعضی وقتها در یک تایم و ساعت مشخصی از هفته باز میشه و سریعا توسط کسانی که مطلع هستن نسبت به این موضوع پر میشه. راه حل راحت‌تر و البته با کمی هزینه اینه که از یه سری شرکت‌های مسافرتی، آژانس‌های مسافرتی بخواید که براتون وقت بگیرن. بعضیشون این کار انجام میدن. راه دوم هم اینه که خودتون به صورت مستمر وبسایت رو چک بکنید تا هر لحظه که وقت باز شد سریع بتونید وقت رو بگیرید. فقط در زمان گرفتن وقت اینو در نظر داشته باشید که تهیه و آماده‌سازی برخی از مدارک میتونه زمانبر باشه و متناسب با اون و آماده بودن مدارکتون وقتتون رو بگیرید. خب حالا این یک دور مدارک مورد نیاز رو با هم دیگه مرور بکنیم و من توضیحاتی که در خصوص یکی مدارک میدونم رو بهتون میگم اینجا. اولین گزینه خود اپلیکیشن فرم یا همون فرم درخواست ویزا هستش که به زبان انگلیسی یا به زبان اون کشور مورد نظر خواهد بود. اگه زبان انگلیسی بدونید پر کردنش مشکل خاصی نخواهد داشت. یه سری اطلاعات هویتی، مالی و کاری رو شما اونجا می‌نویسید. همونطور گفتم اگه انگلیسی بلد باشید دیگه پر کردنش خیلی سخت نیست. اگر هم سوالی داشتید که چطور باید پر کنید، هر کدوم از سوالاتتون رو خواستین توی کامنت ها برای من بنویسید و من حتما به شما جواب خواهم داد. گزینه بعدی عکس و خود پاسپورت هستش. در زمانی که میخواید برای سفر اقدام بکنید، بعضی از سفارت‌ها گفتن 3 ماه، ولی خب عموما همیشه 6 ماه ما باید حداقل اعتبار داشته باشه پاسپورتمون. اگر قبلا به هر یک از کشورهای اروپایی یا کانادا یا آمریکا، ژاپن، کره و امثال اینها سفر داشتین، پاسپورت هایی که این ویزاها توش خورده رو به همراه عکس این ویزاها رو حتما باز همراهتون داشته باشید. 3 گزینه بعدی خیلی با هم مرتبط و البته خیلی مهم هستند. این 3 مورد شامل رزرو پرواز، تراول آیتینری یا همون برنامه سفر، و گزینه سوم هم رزرو هتل هاتون هستش که باید با هم دیگه هماهنگ باشه و همراهتون باشه. اینجا خوبه بگم من قبلا 3 تا ویدیو به صورت جداگانه برای این 3 موضوع تولید کردم. میتونید در کانالم ببینید، هر کدومش رو جداگانه تا آخر ببینید و با کمک این ویدیوها میتونید خودتون تمام این موارد رو بدون کمک کس دیگه یا بدون همکاری آژانس و بدون انجام هزینه اضافی انجام بدید. ولی چند نکته که مخصوص ویزای شنگن هست رو الان بهتون میگم. تاریخ رفت و برگشت باید واقعی باشه. اقامت و حتی نامه مرخصی که بعدا هم دربارش بهتون خواهم گفت، همه باید با هم دیگه هماهنگ و منطبق باشه. به احتمال خیلی زیاد ویزاتون برای همین دوره فقط صادر خواهد شد، به خاطر همین در انتخاب زمان خیلی دقت کنید. برای بلیت به راحتی میتونید از اپلیکیشن یا وبسایت فلایتیو بلیتتون رو رزرو بکنید. معمولا تا 1 روز حتی به صورت واقعی رزرو میشه و یه نسخه PDF هم براتون ایمیل میشه که همین نسخه PDF رو میتونید برای سفارت استفاده کنید. برنامه سفر که شامل شهرها و جاهای دیدنی و محل هتل هاتون هست باید منطقی و واقعی باشه. در زمان سفر شما ممکنه برنامه دیگه رو اجرا بکنید، اما برنامه‌ای که به سفارت اعلام می‌کنید باید طوری بشه که ترجیحاً همه یا حد اکثر زمان سفرتون رو در همون کشوری بگذرونید که دارین ازش برای ویزا اقدام می‌کنید.
نمیتونید برید و از یونان مثلا برای ویزا اقدام بکنید، بگین آقا من 2 روز فقط توی یونانم و مثلا 20 روز رو میخوام در ایتالیا و اسپانیا بگذرونم. ولی بعد از اینکه شما ویزا رو گرفتید، فقط بهتره که کشور ورودتون همون کشوری باشه که برای ویزا اقدام کردین و بعد هر چقدر رو خواستید میتونید در هر کشوری که خواستید بگذرونید و هیچ کس این موضوع رو دیگه کنترل نخواهد کرد. در مورد گرفتن هتل به راحتی برید از booking.com، همونطور که توی ویدیو رزرو هتل گفتم رزرو کنید، رزروهای قطعی داشته باشید، بدون کردیت کارت میتونید این کار رو انجام بدید. اصلا به صحبت کسانی که میگن که باید حتما برید از طریق آژانس‌ها رزرو بکنید یا میگن رزروهای booking.com مورد قبول نیست، به هیچ عنوان توجه نکنید و با خیال راحت این کار رو انجام بدید. من خودم انجام دادم و شد. بعضی از آژانس‌ها به خاطر اینکه یه هزینه دریافت کنن میان اعلام میکنن که فرضاً ما یه هزینه باید پرداخت کنیم که این رزرو شما مثلا قطعی بشه در زمان حضورتون در نمیدونم سفارت یا موقعی که دارین برای ویزا اعلام میکنین این رزروتون وجود داشته باشه و به خاطر این باید پول بدید. در صورتی که همچین چیزی نیست. شما میتونید هتلتون رو رزرو بکنید و خیلی هم واقعی و قطعی باشه. اما نکته‌ای که در مورد شنگن وجود داره اینه که هتل‌های خیلی ارزون یا مثلا هاستل نگیرید. این رزرو رو شما بعداً کنسل میخواید بکنید، پس طوری نشون بدید که یه آدم پولداری هستید که به نظر من حداقل هتل 4 ستاره میخواید برید. از اون ورم باز هتل‌های خیلی گرون نگیرید. شما نمیتونید هتلی رو رزرو بکنید که فرضاً شبی 500 یورو اقامتشه، بعد موقعی که دارین تمکن مالی نشون میدین مثلا فقط 4000 یورو تو حسابتون هست. باید اینا با همدیگه همخونی داشته باشه. پس هتل خوب اما نه فوق لاکچری رزرو بکنید و دیگه خیالتون راحت باشه در مورد هتل. لینک ویدیوی رزرو هتل رو همین بالا براتون میذارم دیگه و از اونجا به راحتی برید چک کنید. گزینه بعدی بیمه مسافرتی هستش که اجباری هستش. به صورت آنلاین میتونید بیمه رو بگیرید، فقط از بیمه سامان استفاده کنید، بیمه ملت یا بیمه های دیگر رو استفاده نکنید که قبول نمیکنن. خیلی هم کاربردیه. من خودم تونستم از بیمه حتی خسارت بگیرم، واقعا به درد میخوره و اجباری هم هستش دیگه. یکی از مهمترین گزینه ها مدارک شغلی هستش. اگه کارمند هستین باید از شرکتتون نامه بگیرید. در نامه‌ای که میگیرید باید پوزیشن شغلیتون، مدت قراردادتون، میزان حقوق دریافتیتون و مدتی که شرکت به شما مرخصی داده و ترجیحاً با زمان دقیقش ذکر شده باشه. کاملا مشخص باشه که امضا کننده نامه چه کسی است و چه جایگاه شغلی داره. این نامه بهتره که به انگلیسی باشه که دیگه نیازی به ترجمه نباشه، اما اگر که شرکتتون بهتون نامه انگلیسی نمیداد، طوری نامه رو نذارید که عنوانش باشه مثلا به سفارت فلانجا، چون موقع ترجمه کردن و یا گرفتن مهر وزارت خارجه ممکنه به مشکل بخورید. علاوه بر این فیش حقوقی 3 ماه آخرتون و همینطور سابقه تامین اجتماعی اگه دارین لازم هستش. اگر هم سابقه تامین اجتماعی ندارین باید دلایل مشخصی بیارید که چرا سابقه تامین اجتماعی ندارید. اگر هم خودتون شرکت دارید مدارک شرکتتون رو باید ارائه کنید، مثل روزنامه رسمی و سایر مدارکی مربوط به شرکت هستش که جایگاه شما رو، سهام شما رو یا موارد مختلف مربوط به شرکت رو اونجا ذکر کرده. خلاصه گردش حساب 3 ماه و یا برخی جاها 6 ماه گذشته با وجود ذکر مانده حساب یکی از مهمترین مدارکی هستش که باید حتما ارائه بکنید. این که باید مانده حساب شما در زمان ارائه این مدرک چقدر باشه دقیقاً جای ذکر نشده. بعضیا میگن 4 تا 5000 یورو برای هر نفر باید باشه. من خودم چون پولم به صورت یورو بود رفتم یه حساب ارزی باز کردم و مثلا 5000 یورو اونجا توی حساب ارزی گذاشتم. علاوه بر اون از حسابای ریالیم که حدود 2000 یورو توش پول بود گذاشتم، هر دو تا حسابمو بهشون نشون دادم و مورد قبول واقع شد. سند خونه و شناسنامه هم که جزء مدارکی هستش که حتما باید ارائه بکنید. شناسنامه و سند به اضافه سایر مدارکی به فارسی هستش رو بایستی حتما ترجمه بکنید. ترجمه‌تون بایستی حتما مهر وزارت خارجه و قوه قضاییه داشته باشه. همونطور که گفتم این گرفتن این مهرها ممکنه زمان ببره، پس حتما از زودتر اقدام بکنید. بعضی از سفارات هم ممکنه که لازم بدونن که این مدارک رو خودشون هم یک
بررسی بکنن. مثلا پرتغال این کارو میکنه، بعد از اینکه ترجمه ها رو داریم باز ترجمه ها رو خودشون هم باز اسس میکنن و یه هزینه هم برای این کار دریافت میکنن. در مجموع توی این مدارک شما باید کاملا نشون بدید که یه آدم پولداری هستید که خیلی اینجا وضعتون خوبه، فقط میخواید برید یه سفر اشغال کنید تو کشور اونا پول خرج بکنید. اینقدر اینجا وضعتون خوبه اصلا براتون صرف نمیکنه که بخواید برید در کشور اونا اعلام پناهندگی کنید. اینطور میگن که از نظر آفیسر سفارتخونه همه میخوان برن اونجا پناهنده بشن و بمونن مگر اینکه بتونن خلافش ثابت بکنن. اینطور گفته میشه که احتمال گرفتن ویزای شینگن برای کسایی که از طریق تور آژانس اقدام میکنن، چون توراشون خیلی گرون هستش، تا 90% هم بالا میره. اما اگه بدون تور اقدام بکنید این شانس ممکنه کمتر باشه. اونها این آژانس‌های معتبر رو میشناسن، میدونن که مبالغ بسیار بالایی رو دریافت میکنن و احتمال اینکه مسافرین این تورها توریست واقعی نباشند کمتره. در مورد هزینه ها بخوام بگم، یه هزینه اولیه پرداخت کردید برای وقت سفارتتون رو به شما برمیگردونن. هزینه در ویزای شنگن 80 یورو هستش. کارگزار هم حداقل یک 40 یورو از شما دریافت میکنه برای خدماتی که داره ارائه میده. برای برخی خدمات هم هزینه های مازادی دریافت میشه، مثلا برای وقت‌های بعد از ظهر معمولا یه هزینه اضافه 40 یا 50 یورویی دریافت میشه. برای کپی یا عکس یا موارد مشابه هم با یورو و مبلغ خیلی بالایی دریافت میشه. من خودم موقعی که اقدام کردم خب هتل رو برای خودم و خانومم یه دونه هتل گرفته بودیم و من فقط یک نسخه از ووچر هتل ها رو با خودم برده بودم و اونجا دیدیم که لازمه که 2 نسخه باشه. مجبور شدم همونجا کپی بگیرم. فکر می‌کنم این چیزی در حدود 15 یورو فقط پول کپی از من گرفتن. هزینه‌ای که ما انجام دادیم در سال 402 با یورو 53000 تومان با در نظر گرفتن یه سری هزینه‌های اونجا و رفت و آمده و ترجمه اینا چیزی شد در حدود نفری 10 میلیون تومان. در روزی که وقت دارید برای کارگزاری خیلی کارها منظم انجام میشه، استرس خاصی نداره. به عنوان مثال دفتر VFS الان در پاساژ هروی هست در تهران. اونجا که تشریف بردید کیفتون رو باید تحویل بدین و فقط مدارک رو با خودتون داخل ببرید. سر نوبتتون مدارک رو تحویل میدید. اگه مدارکتون همه کامل بود میرید برای انگشت نگاری و عکس ازتون گرفته میشه و یه رسیدی بهتون داده میشه برای پاسپورتتون، چون شما پاسپورتتون اونجا دارین تحویل میدید. اگر که بخواید بجز خودتون کس دیگه ای بعداً برای پیکاپ پاسپورت بره، یه فرمی داره که میتونید اون فرم رو هم دریافت کنید و بدید به اون کسی که معرفی میخواید بکنید. لازم نیست حتما که وکالت ثبتی داده بشه. در نهایت وقتی که پاستون بیاد به شما اطلاع میدن. پاستون در یک پکیج بسته وارد میشه، یعنی خود کارگزاری هم نمیدونه که الان پاسپورت شما توش ویزا خورده یا نه. همونجا بسته رو باز میکنید و امیدوارم که اون لحظه که پاستون رو میبینید ببینید که ویزا توش خورده و تمام این مواردی که رعایت کردین نتیجه داده. در پایان میخوام بگم یکی از مواردی که خیلی میتونه کمک بکنه و منم از این مورد استفاده کردم اینه که ببینید آیا به واسطه شغلتون یا به واسطه هنرتون میتونید از طریق یک دانشگاه یا یک نمایشگاه یا یک فستیوالی چیزی دعوتنامه بگیرید. من دوستانی داشتم که رفتن فستیوال رقص شرکت کردن یا نمایشگاه‌های صنعتی، یا یه دوستی داریم که گاوداری دارن، تونستن از طریق یک کارخونه‌ای که لوازم مربوط به گاوداری ها داره مثلا دعوتنامه بگیرن. داشتن یه همچین دعوتنامه‌ای برای کسی که اولین بارش هستش که میخواد ویزای شینگن بگیره فوق العاده میتونه کمک کننده باشه. دوستی داشتم که اخیراً برای فرانسه اقدام کرد، با وجود اینکه این زن و شوهر اینجا خونه زندگی داشتن، جفتشون کارمند رسمی دولت بودن، بچه‌شون رو دقیقاً تو ایران میخواست بمونه، با همه اینا بازم ریجکت شدن و خود ما یه دعوتنامه شغلی تونستیم بگیریم و این خیلی به ما کمک کرد که بتونیم برای شرکت در یک برنامه کاری اونجا اعلام کنیم که میخوایم حضور پیدا کنیم و به این واسطه بتونیم ویزا بگیریم. امیدوارم که اطلاعاتی که گفتم به درتون بخوره و بتونید که برای ویزا اقدام بکنید. خودتون هر سوالی داشتین حتما توی کامنت ها برای من بنویسید. از اینکه تا اینجا ویدیو من رو دنبال کردید از شما تشکر میکنم. اگه ویدیوهای مربوط به سفر رو علاقه‌مند هستید ببینید حتما کانال من رو سابسکرایب بکنید. لایک و کامنت های شما میتونه به من کمک بکنه. پس تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.